با توجه شما گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی. سامیان گرامی، حالا گفتار 18 را از روی یکی از شاهکاری‌های بی‌نظیر ادبیات فارس و تاجیک، بستان سعدی، در قرائت عبدالرشید خوجمخلق بشنوید. در اقصای عالم بگشتم بسی، بسر بردم ایام با هر کسی. طمع تو به هر گوشه یافتم، ز هر خرمنی خوشه یافتم. ادامه باب 4 در تواضع. تواضع سری رفعت افرازدد، تکبر به خاک اندر اندازدد. به گردن فتد سرکشی تند خوی، بلندیت باید بلندی مجوی. حکایت. طمع برد شوخ به صاحب دلی، نبرد آن زمان در میان حاصلی. کمربند و دستش تهی بود و پاک، که زر برفشاندی بر رویش چو خاک. برون تاخت خواهنده تیره روی، نکوهیدن آغاز کردش به کوی. که زینهار از این کژدمانی خموش، پلنگانی در رنده صوف پوش. که چون گربه زانو به دلبر نهند، وگر صید افتد چو سگ در جهند. سوی مسجد آورده دکانی شید، که در خانه کمتر توان یافت صید. رهی کاروان شیرمردان زنند، ولی جامه مردمینان کنند. سپید و سیه پاره بردوخته، بس آلوس و پنهان زر اندوخته. زهی جو فروشان گندم نمای، جهانگردی شب کوک خرمن گدای. مبین در عبادت که پیرند و سوست، که در رقص و حالت جوانند و چوست. چرا کرد باید نماز از نشست، چو در رقص بر می توانند جست. عصای کلیمند و بسیار خار، به ظاهر چنین زرد روی نزار. نه پرهیزگار و نه دانشورند، همین بس که دنیا بدین می خورند. عبای بلیلانه در تن کنند، به دخلی حبش جامه زن کنند. زی سنت نبینی در ایشان اثر، مگر خوابی پیشین و نانی سحر. شکم تا سراگنده از لقمه تنگ، چو زنبیلی دریوزه 70 رنگ. نخواهم در این وصف از این بیش گفت، که شنعت بود سیرتی خویش گفت. فرو گفت از این شیوه نادیده گوی، نبیند هنر دیده عیب جوی. یکی کرده به آبرویی بسی، چه غم داردش ز آبرویی کسی. مرید به شیخ این سخن نقل کرد،
گر انصاف پرسی نه از عقل کرد. بد در قفا عیب من کرد و خفت، بتر زو قرینی که آورد و گفت. یکی تیر افکند و در ره فتاد، وجودم نیازرد و رنجم نداد. تو برداشتی و آمدی سوی من، همه در سپوزی به پهلوی من. بخندید صاحب دلی نیک خوی، که سهل است از این صعب تر گو بگوی. هنوز آنچه گفت از بدم اندکیست، از آنها که من دانم از صد یکیست. ز روی گمان بر من اینها که بست، من از خود یقین می شناسم که هست. و امسال پیوست با وصال وصال، کجا داندم عیب 70 سال. به از من کس اندر جهان عیب من، نداند بجز عالم غیب من. ندیدم چنین نیک پندار کس، که پنداشت عیب من این است و بس. به محشر گواهی گناهم گروست، ز دوزخ نترسم که کارم نکوست. گرم عیب گوید بداندیش من، بیا گو ببر نسخه از پیش من. کسان مرد راه خدا بوده اند، که بر جانش تیری بلا بوده اند. زبون باش چون پوستینت درند، که صاحب دلان باری شوخان برند. گر از خاک مردان سبویی کنند، به سنگش ملامت کنان بشکنند. زبان درکش ار عقل داری و هوش، چو سعدی سخن گوی ورنه خموش. ملک صالح از پادشاهان شام، برون آمدی صبح دم با غلام. بگشتی در اطراف بازار و کوی، بر رسمی عرب نیمه بربسته روی. که صاحب نظر بود و درویش دوست، هر آن کین دو دارد ملک صالح اوست. دو درویش در مسجد خفته یافت، پریشان دل و خاطر آشفته یافت. شبی سردشان دیدن آورده خواب، چو حربا تأمل کنان ز آفتاب. یکی زان دو می گفت با دیگری، که هم روزی محشر بود داوری. گر این پادشاهان گردن فراز، که در لهو و عیشند و با کام و ناز. در آیند با عاجزان در بهشت، من از گور سر بر نگیرم ز خویشت. بهشتی بر این ملک و مأوای ماست، که بند غم امروز بر پای ماست. همه عمر از اینان چه دیدی خوشی، که در آخرت نیز زحمت کشی. اگر صالح آنجا به دیواری باغ
برآید به کفشش بدرم دماغ. چو مرد این سخن گفت و صالح شنید، دیگر بودن آنجا مصالح ندید. دمی رفت تا چشمه آفتاب، ز چشم خلایق فرو شست خواب. دوان هر دو کس را فرستاد و خواند، به هیبت نشست و به حرمت نشاند. بر ایشان ببارید باران جود، فرو شستشان گرد زیل از وجود. پس از رنج سرما و باران و سیل، نشستند با نامداران خیل. گدایانی بی جامه شب کرده روز، معطر کنان جامه بر عود سوز. یکی گفت زانان ملک را نهان، که ای حلقه در گوش حکمت جهان. پسندیدگان در بزرگی رسند، ز ما بندگانت چه آمد پسند. شهنشه ز شادی چو گل برشکوفت، بخندید در روی درویش و گفت. من آن کس نیم کز غروری حشم، ز بیچارگان روی در هم کشم. تو هم با من از سر بنه خوی زیشت، که ناسازگاری کنی در بهشت. من امروز کردم دری صلح باز، تو فردا بکن در برویم فراز. چنین راه اگر مقبلی پیش گیر، شرف بایدت دستی درویش گیر. بر از شاخ طوبی کسی بر نداشت، که امروز تخمی ارادت نکاشت. ارادت نداری سعادت مجوی، به چوگان خدمت توان برد گوی. تو را کی بود چون چراغ التهاب، که از خود پری همچو قندیل از آب. وجود دهد روشنایی به جمع، که سوزش در سینه باشد چو شمع. رهین است روی از طریقت متاب، بینی گام و کامی که داری بیا. نصیحت کسی سودمند آیدش، که گفتار سعدی پسند آیدش. یکی در نجوم اندکی دست داشت، ولی از تکبر سر مست داشت. بری کوشیار آمد از راه دور، دل بی ارادت سر پرغرور. خردمند از او دیده بردوختی، یکی حرف در وی نیاموختی. چو بی بهره عزمی سفر کرد باز، بدو گفت دانایی گردن فراز. تو خود را گمان برده‌ای پرخرد، عنایی که پر شد دیگر چون برد. ز دعوی پری زان تهی می روی، تهی آی تا پرمعانی شوی. ز هستی
در آفاق سعدی صفت، تهی گرد و بازآی پر معرفت. به خشم از ملیک بنده سر بتافت، بفرمود جستن کسش در نیافت. چو باز آمد از راه خشم و ستیز، به شمشیر زن گفت خونش بریز. به خون تشنه جلادی نامهربان، برون کرد چون تشنه دشنه زبان. شنیدم که گفت از دلی تنگیریش، خدایا بحل کردمش خون خویش. که پیوسته در نعمت و ناز و نام، در اقبال او بودم دوست کام. مبادا که فردا به خونی منش، بگیرند و خرم شود دشمنش. ملیک را چو گفتی وی آمد به گوش، دیگر دیگ خشمش نیاورد جوش. بسی بر سرش داد و بر دیده بوس، خداوندی رایت شد و طبل و کوس. بریفق از چنان سهمگین جایگاه، رسانید دهرش بدان پایگاه. غرض زین حدیث آن که گفتاری نرم، چو آب است بر آتشی مردی گرم. تواضع کنی دوست با خصمی تند، که نرمی کند تیغ برنده کند. نبینی که در معرضی تیغ و تیر، بپوشند خفتانی سد و حریر. ز ویرانه عارف ژنده پوش، یکی را نباهی سگ آمد به گوش. به دل گفت کوی سگ اینجا چراست، در آمد که درویشی صالح کجاست. نشانی سگ از پیش و از پس ندید، بجز عارف آنجا دیگر کس ندید. خجل بازگردیدن آغاز کرد، که شرم آمدش بحث این راز کرد. شنید از درون عارف آوازی پای، هلا گفت بر در چه پایی درآ. مپندار ای دیده روشنم، کز ایدر سگ آواز کرد این منم. چو دیدم که بیچارگی می خورد، نهادم ز سر کبر و رای و خرد. چو سگ بر درش بانگ کردم بسی، که مسکین تر از سگ ندیدم کسی. چو خواهی که در قدری بالا رسی، ز شیبی تواضع به بالا رسی. در این حضرت آنان گرفتند صدر، که خود را فروتر نهادند قدر. چو سیل اندر آمد به هول و نهیب، فتاد از بلندی به سر در نشیب. چو شبنم بیفتاد مسکین و خرد، به مهر آستانش به عیوق بود.
خردمندی بسیار هوش. اگر هوشمندی به من دار گوش. بلند آسمان زیر پای آوری، اگر پند سعدی به جای آوری. گروهی برانند از اهلی سخن، که حاتم اصم بود باور مکن. برآمد طنینی مگس بامداد، که در چنبری عنکبوتی فتاد. همه از ضعف و خاموشیش کد بود، مگس قند پنداشتش قید بود. نگه کرد شیخ از سری اعتبار، که ای پایبندی طمع پای دار. نه هر جا شکر باشد و شهد و قند، که در گوشه ها دام باز است و بند. یکی گفت از آن حلقه اهل رای، عجب دارم این مرد راهی خدای. مگس را تو چون فهم کردی خروش، که ما را به دشواری آمد به گوش. تو کآگاه گردی به بانگی مگس، نشاید اصم خواندنش زین سپس. تبسم کنان گفتش ای تیز هوش، اصم به که گفتاری ناخوش نیوش. کسانی که با ما به خلوت درند، مرا عیب پوش و ثنا گسترند. چو پوشیده دارند اخلاقی دون، کند هستیم زیر و طبعم زبون. فرا می نمایم که می نشنوم، مگر کز تکلف مبرا شوم. چو کالیو دانندم اهلی نشست، بگویند نیک و بدم هرچی هست. اگر بد شنیدن نیاید خوشم، ز کرداری بد دامن اندر کشم. به حبلی ستایش فرا چه مشو، چو حاتم اصم باش و غیبت شنو. سعادت نجست و سلامت نیافت، که گردن ز گفتار سعدی بتافت. عزیز در اقصای تبریز بود، که همواره بیدار و شبخیز بود. شبی دید جایی که دزدی کمند، بپیچید و بر طرفی بامی فکند. کسان را خبر کرد و آشوب خواست، ز هر جانبی مرد با چوب خواست. چون مردم آوازی مردم شنید، میانی خطر جایی بودن ندید. نهیبی از آن گیرودار آمدش، گریزی به وقت اختیار آمدش. ز رحمت دلی پارسا موم شد، که شب دزدی بیچاره محروم شد. به تاریکی از پی فراز آمدش، به راهی دیگر پیش باز آمدش. که یارا مرو کاشنای توام،
به مردانگی خاکی پایی توام. ندیدم به مردانگی چون تو کس، که جنگاوری بر دو نوع از تو بس. یکی پیش خصم آمدن مردوار، دوم جان به در بردن از کارزار. بر این هر دو خصلت غلامی توام، چی نامی که مولای نامی توام. گرت رای باشد به حکم کرم، به جایی که می دانمت ره برم. سراییست کوتاه و در بسته سخت، نپندارم آنجا خداوندی رخت. کلوخی دو بالایی هم برنهم، یکی پای بر دوش دیگر نهم. بچندان که در دست هفتد بساز، از آن به که گردی تهی دست باز. به دلداری و چاپلوسی و فن، کشیدش سوی خانه خویشتن. جوان مردی شبرو فرو داشت دوش، به کتفش برآمد خداوندی هوش. بغل طاق و دستار و رختی که داشت، زی بالا به دامان او درگذاشت. وز آنجا برآورد غوغا که دزد، ثواب جوانان و یاری و مزد. به در جست از آشوب دزدی دغل، دوان جامه پارسا در بغل. دل آسوده شد مردی نیکی که خواد، که سرگشته ای را برآمد مراد. خبیثی که بر کس ترحم نکرد، ببخشید بر وی دلی نیک مرد. عجب ناید از سیرتی بخردان، که نیکی کنند از کرم با بدان. در اقبال نیکان بدان میزیند، وگرچه بدان اهل نیکی نیند. شنوندگان ارجمند، شما گفتاری 18 را از روی بوستان سعدی در قرائت عبدالرشید خوجمقلوف شنیدید. کارگردان برنامه شیرعلی نغزلی. پایان گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی.